دیگر نیاز نیست ویندوز خود عوض کنی یا ویندوز خود تبدیل کنی با ورد کرد. فقط با ورد کردن یک کد میتونی ایمیج ویندوز خود رو با ایمیج اصلی مایکروسافت تطبیق دهی. برای انجام این کار در قدم نخست میری به سرچ بار همون کامند پروموت رو همراه با رن از ادمنستراتور باز میکنی. زمانی که باز شد کدی که اینجا می نویسم اونا تایپ میکنی و انتر میزنی. چند دقیقه صبر میکنید تا ویندوز ایمیج خود ویندوز با ایمیج اصلی مایکروسافت تطبیق دهد. از زمانی که همین فیصدی 100% شدن بعد دوباره برنامه های ویندوز دوباره ترمیم می شده و ویندوز به حالت اولی خود برمیگردن. در صورتی که آموزش ما برای شما مفید بود لطفاً لایک، سابسکرایب و شیر یادتان نره تا از ویدیوهای بعدی مستفید گردید. زمانی که مرحله ترمیم ایمیج تان تمام شد، یعنی ایمیج ویندوز تان با اصل ایمیج مایکروسافت تطبیق دادن و برنامه های خود رو ترمیم کردن، زمانی که کامپیوتر به حالت عادی خود برگشتن دیگه بازم میتونیم فقط با وارد نمودن یک کد یا یک کلیک ویندوز خود رو به همراه آفیس خود آپدیت کنیم. برای آپدیت کردن ویندوز و همراه با آفیس میریم در سرچ بار، این بار همراه با ویندوز پاورشل باز میکنیم. ویندوز پاورشل باز میکنی همراه با رن از ادمنستراتور. زمان ویندوز پاورشل باز شد اینجا کدی که می نویسم رو وارد میکنی، انتر میزنی، چند دقیقه صبر میکنی تا زمان که آپشن برای شما باز شد در اینجا ببین شماره یک، شماره دو، شماره 3 و 4 کار نداریم. شماره 5 نوشته آنلاین که ام اس نوشته است، اون شماره 5 وارد میکنیم. بعد ببین شماره 1 اکتیو ویندوز، شماره 2 اکتیو آفیس آل، شماره 3 اکتیو آفیس پروژکت است و همچنین شماره 4 اکتیو آل. هم ویندوز اکتیو میشه هم آفیس. پس در این حالت شماره 4 شو وارد میکنیم. زمانی که وارد کردی بعد چند دقیقه ویندوز همراه با آفیس خود آپدیت میشه بدون کدام نرم افزاری. البته در دو صورت اگر کامپیوتر شما با اینترنت باید وصل باشه. ببین اینجا نوشته است ویندوز به صورت موفقانه تا 180 روز آپدیت شدن و همچنین حافظشان. تشکر تا اینجا برنامه همراه ما بودین. اگر برنامه ما برای شما مفید بود لطفاً سابسکرایب، لایک و شیر یادتان نره. کتاب از برنامه بعدی مستفید گردین.